بقا. تاریخ معاصر جنبش بظاهر دانشجویی ایران به روشنی نشان می‌دهد که جوانان دانشجو همواره یا قربانی ایده‌ها و باورهای سرابگونه‌ای بودند که هیچ گونه همخوانی و همگرایی با باورهای بنیانی و اساسی هویت‌ساز جامعه نداشته است، حال چه مذهبی، چه ملی و چه در تار و پودهای بقای اقتصادی و فیزیکی و حیاتی، که نهایتاً مورد طرد جامعه و انزوا و سرخوردگی روشنفکرانه شدند و یا حتی کشته و نابود گشتند و در قبرهای بی‌نام و نشان به فراموشی سپرده شدند. و آن دانشجویانی هم که به خارج از ایران مهاجرت و چه بسا فرار کرده‌اند، هم در نهایت برده‌وار به خدمت بیچون و چرای همان جوامع خارجی در آمده و در اشکال منزوی و گوشه‌گیرانه در همان رویاها و هپرودهای دوران دانشجویی خودشان همه عمرشان را در هویت‌های کذایی و دروغین به سر کردند و نهایتاً به گور میبرند. و آن دانشجویانی هم که نهایتاً سالم و زنده از این دوران تأثیرپذیری و ضربه پذیر باوری و اعتقادی دانشجویی گذر کرده و به قول معروف فارغ التحصیل میشوند، در جایگاه طبقاتی خاص خود در جامعه قرار گرفته و خود نهایتاً بخشی از همان ساختار ارزشی میشوند که قبلا در رویای جایگزینیش با بهشت موعود متوهمانهشان بودند. و چه بسا بخشی از همان دانشجویان انقلابی به بخشی از نیروهای فاسد، دزد و حتی دیکتاتورها و صاحبان قدرت بیچون و چرا میگردند. و همین افراد اگر در دوران دانشجویی و جوانی کشته میشدند، به نام شهیدان و قهرمانان مردمی و جاویدنام تلقی میگردیدند و آن هم برای قشر رویا پرور دانشجوی دیگر در ادامه همین چرخه بیپایان به تسخیر در آمدن توسط همه آن باورها و اعتقاداتی که میتوانند بر همین قشر بی جایگاه و قشر بی ریشه در جامعه سوار شوند و از وجود فیزیکی آنها سوء استفاده کنند. قربانی شدن اقشار دانشجوی ایرانی نه تنها توسط سازمان‌های سیاسی قدرت طلب و برانداز درون یک جامعه همچون احزاب و سازمان‌های مختلف تاریخ معاصر ایران از چپ و راست کمونیست گرفته تا به ظاهر مذهبی سکولار و مذهبی سنتی و ملی و لیبرال و همه آن سلطنت طلبان به ظاهر مستقل و چه بسا وابسته به دشمنان اجنبی انجام گرفته است، بلکه این نیروهای جایگزین طلب اولین اقشاری را که مورد سوء استفاده اهداف خود قرار میدهند همین جوانان